السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر محترم، سوال کردن کردیت گرفتن یا ایپتین. برادر محترم، اینا جایز نیستن و اقسام ربا یعنی قسم های ربا مختلف هستند و بدترین عملی که در اسلام است همون ربا هست و الله لعنت کنه این کافرها را که به هر طریقه در مسلمان ها این چیز حرام در آوردن. اصل مثلا یا انسان مسلمان اگر یا برادرش یگان چیز میخره، مثلا یا خانه میخره یا برادرش، ای مسلمان که بخری حضرت، اون به شما شروط زیادی نمیزنه و اگر رفته و پولش واوریم یا دو درم نتونی، نمیگه که مثلا یه سال بعد قدر زیاد میشه، یعنی پرسین نمیمونه، یعنی همه عینی همی برادر مسلمانت میخرین، لیکن اونا پرسین که میمونن، میگه اگر رفته و داده نتونی چند قفای زیاد میشه دیگه اونا در رابطی واوری میارم بتیش دیگه او فایده نمیکنه، اون در ربا دور مد. یعنی نکته باریکیه که در ایو هسته اون پرسین میزنن، فایز میزنن اگر رفته و کرده نتونی. وقتی دو بیع میشه، اگر ایده کردی ایخیل، اگر کرده نتونی ایخیل، ای پر حرام میشه. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها صراحتا در بخاری و مسلم هسته، میگه که عین ربا هسته، حرام هسته ای کار وقتی دو بیع وارد میشه. و دیگه اونا شرط های بیکار در این نمودا میزنن که مثلا باید که اون چیز شما استرخاف کنین، یعنی شما در وجود دیگه انسان ها را پرپیسکا کرده نمیتونین. عموما اگر ای خانه هاشو بگیریم، یعنی در هر یک چیزشون شیطان با اینا بازی کردگیست، به این خاطر جایز نیست گرفتن. یعنی عموما به این نمودا چیزایی که بیع مسلمان حلال نمیکنه، وقتی بیع مسلمان یعنی خریدن مسلمان که توغری نشید، اون مال و او خونه حرام میشه. به او خاطر گرفتن نمیتونیم برادر محترم. ها اگر اگان مثلا انسانی باشه که دبالاش فایز نمانه، یا بگه که مثلا تا 1 سال دادی ایقا، اگر تا 2 سال دادی اینه ایقا زیادترش، مثلا تا 1 سال دادی 1000 سوم، 1 سال که گذشت 1200، همه خیلی که بگن او ابتداش دیگه حرام میشه. مثلا کم بود در اینا زیادتره. و اون یکی انسان پل میگیره اینا حضرت، وقتی که صورتایش که مثلا ایپتین اینا یا هن کردیت میگیرن و صورتایی که پل میگیرن حضرت، اون پل حرام است. مثلا بعضی ها دعوا میکنن که امام ابی حنیفه رحمه الله اجازه دادگیه، این دروغ است حضرت. یعنی امام ابی حنیفه را تحمد میکنن و انشاءالله روزی که الله قاضی میشه مکر و فریب و جهل ای را بیان میکنه. امام ابی حنیفه رحمه الله مثلا در کجا اجازه دادگیه؟ ابی حنیفه اصل جناب پیغمبرم میگه که رفته و اگر انسان در دارالحرب است، یکی دارالاسلام است، یکی دارالامن است، یکی دارالحرب. دارالاسلام یعنی سرزمینی مسلمان ها هست، اسلامی است، یک جای اسلامی، سرزمینی اسلام. دارالامن همیه که به ویزه یا که به امن و امان میدرای همونجا، کافیرا در مسلمان ها در کافیرا. و دارالحرب همون هست که مسلمان ها قطعی اونا جنگ دارن. مثلا اگر بالخصوص سعودی
مثلا با روسیه جنگ کنه، با یک دیگرش مثلا برای سعودیه را این دارالحرب میشه و روسیه. او وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم اجازه داده که در دارالحرب یگان ضررشو برسونین. مثلا مجاهدین دیگه خیلی ضررشو میرسونن، آدمای درونی دیگه خیلی ضررشو میرسونن. او صورتها را با او صورتهای دارالامن مقصد به ویزه رفتگیان روسیه با اونا هیچ وقت قیاس که نمیشه و او فریب کرده ایسان اونا. و دومش که الله سبحانه و تعالی ربا را حرام قرار داده با احادیث ضعیف. مثلا اینا نمیتونه انسان بگه که بگیرین ای بانکو بگیرین ایسنوسن بکنین. و سیومش هم همیه که قول امام ابی حنیفه رحمه الله در فتوا نیست، در قول صاحبه این فتوا هسته که جایز نیست ای دارالحرب باشه یا ای دارالامن باشه، ای کافر باشه یا ای مسلمان باشه، جایز نیست ای ربا گرفتن. و اون کسانی که ربا میگیرن یا که مردم میگن بگیرن، خیلی اونا ای الله دور هستن و نمیفهمن احکام شریعت، کی استفاده میبره این چیزا رو و عذاب و مشقتش یا که سوال و جوابش در گردن کی هست. یعنی احتیاط کردن به کار ای بانک ها پول گرفتن به کار نیست، حرام هستن. یک فایزی که در شما را صراحتا میگم بانک ها همش که مثلا همین قدر سومیتی در بالاش این قسم دادیم، همین قسم هم میگردونی میتی، این صراحتا حرامه. لیکن باید که شیطان در درون کار کنه، انسان ها را میگه که شما فتوا گرفتین که ای فلان ملا فتوا دادگی، نمی روان و ملا را تحقیق کنه، نمی پرسنش چی دلیل قطعی اجازه دادی، همون فایده خودش و پیش کرده و مثلا کارش و حل میکنن. لیکن ایشه بفهمیم که او کسی که ربا میگیره، و با الله و رسولش جنگ اعلان کرده و کسی با الله جنگ اعلان بکنه، حتما او ذلیل میشوه، او خار میشوه در همون پرسنتی گرفتگیش و هم چند میرم کم تمام که باشه، او سرمون الله سبحانه و تعالی او را وقتی مردنش هم تره میکنه همین ربا خوره که چند مال هم داشته باشد تشنه و گشنه دنیا میروه. یعنی الله سبحانه و تعالی قدر اجازت نداده که یا مسلمان بدسی حرام کار کنه، با کار حرام باشه. حالا عیاذ بالله امروز چی شده است که همه تاجیکستان برون اوست گشتن آمدن همه بانک ها خطی معامله دارن، مثلا نیمی بازارهاشو با بانک ها معامله دارن و همون با کلمه های دروغ، با فریب، با شیطانی ای مردم ایزا میکشن، باری ملاهاشو میکنن فلان ملا اجازت دادگی ای دیگه دلیلی او رم نمیپرسن که او خیلی اجازت دادگی باشه. و اگر یگان چیز خلاف اینا باشه دا او دلیل میکنن، دا او دلیل میپرسن. لیکن اون چیز کم موافق یا باشه، از الله شرم نمیکنن، نمیترسن و اگر پی مردم میترسن که اینا را ربا خور نگن و همو خاطر دیگه ملاها را پیش میکنن. به هر صورت حضرت عمر رضی الله تعالی عنه میفرماید که احکام ربا اخیر اسلام در نازل شد، یعنی قبل از وفات جناب پیغمبر چند قروز، و او خاطر همه چیزی این ظاهر نشده میگه ای کم تمشم پرهیز کنین، ای شبه های ربا پرهیز کنین. همون چیزایی که شبه میکنن در ربا هست از همونا پرهیز کنین. مثلا یه برادر قرض میته، 1000 سوم قرضش میته، کوشش بکنه که از او یگان چیز استفاده نبره. مثلا ممکنه که او یگان پتینکش بته، یگان مالش بته که مقصد من همین قبلی همیده استفاده بردم، مقصد خرسندش بکنه، اینش هم در ربا میدرویه. باید که مثلا یگان معامله پیش از قرض دادن در مابین شما بود خورده گرفت این خیلی اوش در ربا نمیدرویه. لیکن اون معامله هایی که بعد از پول دادن شدگی های دیگه اون انسان مقصد در او ادا کرده نمیتونه،
پولی شما را یا خیلی مجبورش میکنین که دیگه همون هر زمان میترسه به هر چی راضی میشه و این حرام است. این کاری هسته که الله این خیلی کار بیزار است و هیچی گرفتارم نمیتونین. برادر محترم، همون اجاره که میتین شما $200 $300 حلال میشینین، اون بهتر است از اونه که شما خانه را در نام تو میکنین لیکن حرام است. در او خانه نماز میخونین و حالش چی شوه الله میدونه. جایز نیست این کارا و ممکن هم نیست ای کدام بانکی رم که باشه با کدام ذریعه و طریقه رم که باشه. اینا کارای حرام هستن، پرهیز کردن به کارای و پر قرآن کریم درباره همین نازل شدگی که این ربا، یعنی ربا کفار میگفتن انما البیع مثل الربا، یعنی بیع خرید فروخت مثل ربا هست. اونا با ذهنهای خودشون میگفتن که مثلا یه چیز ما میخریم 5 سوم میفروشیمش 10 سوم، همین هم ربا شد میگفتن. لیکن الله سبحانه و تعالی میفرماید احل الله البیع و حرم الربا. الله بیع حلال کردگی است، تو چیستا بفروش در بلاش یه میده بمان بفروش یه حلال است، لیکن ربا را حرام کردگی است. ربا چی را میگن؟ ربا او قرضهایی که فایده میارن، یعنی اون مالایی که شما مال میتین یا چیز میتین سرای میکنین نمیکنین فایده می آوردگی هستن بدون عوض، بدون عوض فایده می آوردگی هستن، همش در ربا میدرویه. وقتی که مثلا هر یه انسان اعتراض کرده میتونه که این ایش چخیل حلال شد و اوش چخیل حلال شد، اون نکته که الله سبحانه و تعالی بیان کردگی است که ما بیع حلال قرار دادیم، خرید فروخت حلال قرار دادیم، لیکن ربا را حرام قرار دادیم. ربا او چیزی هست که یعنی گویا به فکر خودشون مثلا دستگیری برادرها هستن یا که آسانی آوردگی به مسلمان ها هستن، خانه شو میتن بعد 20 سال تو پلی خانه را 4 برابر کرده میگیرن. اینا همش حرام هستن برادر محترم. از اینا پرهیز کردن به کارای. اگر رفته و نمیدانین ایقا میدانین که باید نگیرین، همین قدرش میدانین الحمدلله برای الله گرفتن به کار نیست. و او کسانی که میگیرن انشاءالله میبینینشو در دنیا هم الله میسزانشو، در آخرت هم عذاب علیم است برای اونا. و الله سبحانه و تعالی از اون مالایی که در انسان میآید به سبب ربا هستن از اونا راضی نیست که الله سبحانه و تعالی بیزار است که یوتری مال چیز و از اون عابدی که به سبب ایس ربا میخره ایس عبادت میکنه الله سبحانه و تعالی بیزار است. و حال این چخیل است حضرت باید که همون چیز پر بگردانی، پر بگردانیش. مثلا دیگه مثلا ایا برادر گرفتگی 1000 سوم در مقابلش یگان چیز اگر دادگی پل گرفتگی انسانی دادگی همون پل گرداندنش بکارای. مثلا 1000 دادگی 100 سوم گرفتگی یا 100 سوم زیادی گرفتگی حالش همیه که 900 سوم دیگه قرضتون بگیرین تمام. و این شب فهمیم که ربا دهنده، گیرنده، کاتبا، شاهدا، یعنی مقصد کدمی می نویسه در مابین یا که او آدم شاهد میشه در مابین یا همش در یک گناه هستند. اینا همش بدترین نزد الله. و رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید که کمترین یعنی دروازه ربا زیاد میگه، در بعض روایت تا 30 و چند تره، در بعض روایت تا 70 تره میبره، لیکن میگه کمترینش همینه که یه انسان به مادرش در کعبت الله زنا کردگی است. و واقعی هم همین احادیثا حق هستند که الله سبحانه و تعالی بدترین عملی که در اسلام گفتگیه همین ربا هسته که میگه جنگ اعلام بکنین به الله و رسولش. و کسانی که بس نمیکنین از ربا خوری، از حرام خوری، جنگ اعلام بکنین به الله و رسولش. بعد انسان مسلمان کم تمام پل داشته باشه یا اگر برادر
همه خیلی قرض میتن برادرها. مثلا اولش زور تو میوین نتین گرفتن نمیتونین، لیکن اگر رفته و دادین کم ترک صبر کنین، هر روزه را الله سبحانه و تعالی یعنی سوم شما در کدام برادری باشه الله سبحانه و تعالی اجر قرات میته. تو تقریبا هر روز مانند یک کوه انسان ثواب میته با آدم را که قرض دادین دستش گرفتگین و به حد ثواب است. یعنی کاری کرده که انسان باید که از ربا، از این شبهه های ربا، از همه اینا پرهیز بکنه. و این روزها که این مسلمان های قدر پریشان هستند، همه جورم داشته باشن بازم پریشان هستند. ای کم بودی مالای همیاشو سبب یکمش همینه که ربا عام شدگی در ما بین ما و شما. رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید وقتی میبینه که ربا عام میشوه، اگر رفته و ربا خرم نباشه انسان بوی ربا میرسش، مقصد بخارای رباش میرسه. مرادش همی هسته که همون ساختمان بر ربا راست کردگیان یا که دیگه کارا را بر ربا راست کردگیان، مقصد همین این او دخل نداره، لیکن عموما استفاده میبره، ربا عام میشوه. و اون ربا را عام کردن این انسان ها به دستی ملاها و همینا می شود. یعنی فلان ملا اجازت داده است، یگان دلیلی او را نمی پرسند و اون ملا آیا قابل است به این فتوا دادن یا نه، از او را نمی پرسند. خیلی بزرگی اون ملا در دیگه جای، لیکن آیا همین چیز حلال است یا نه، به کدام دلیل حلال می شود، او قدر هیچ کار اجازت نمیتن که در علاوه کتاب یک چیز بیاوی و همون کتاب همون جشب بقپی و دلیل اون دیگه کتابوش نگه نکنی، این قدر اجازت نمیتن انسان، شریعت قدر نمیماند. و این بالخصوص یعنی اون چیزایی که تعلق به حلال و حرام داره در اونا آیت کریمه نباشه یا احادیث صحیح نباشه، جایز نیست که انسان به اونا عمل بکنه. مثلا به هر فتوا و به هر کار عمل بکنه، این جایز نیست. برادرای محترم حرام است. کدام میرم فتوا بته، حلال الله حرام نمیشوه و حرام الله حلال نمیشوه. فتوای ملا و اینا دیگه هستن، اونا یگان چیز حلال یا حرام کردن نمیتونن. و لیکن کم ترک انسان از زور بیایه از این چیز بگیره و از او چیز بگیره و این خیل کنه او خیل کنه. و این روزا را گمراه کردگیان انسان ها را که مثلا یا ماه کردیت میگیرن و ورین یا بربتی تمام دیگه ربا دا هم نمیدراید، ربا را هم نمیتی، پرسنت هم نمیتی. نه، او وقتی که بیع سر شیدنش ده همون کلمه ربا را که دراورد، یعنی اگر رفته و نتونستی یا که ده همون کاغذاشو نویستگی اگر رفته و گذراندی این قیف فایز میویه، به حرام بودن او را کافیه دیگه. اگر رفته و یگان شروطی زیاد نمیزنن، یگان پلی زیاد نمیمانن، یگان خیل نمیکنن، مثلا انسان میتونه که ای کس بخره. مثلا اگر ای عروس هم باشه ماشینش میخری، معین میکنین ای شخصیت خودش، مثلا 10 سال بعد پلتا میترم می نویسین همشه تغری میکنین و در وجه در یگان ربا و زیادتی هم نمیکنه و شبه ربا هم نیسته، میتونین شما ایو بگیرین. لیکن عموما این کافر ها او خیل که نمیکنن یا که بانک ها او خیل نمیگذارن انسان، جایز نیسته اینا گرفتن. الله سبحانه و تعالی ما و شما را و امت محمد صلی الله علیه و سلم همشه این ربا، از حرام خوری، از این بد اخلاقی و مفسدین، از این همه این شریرا و اشرارا نجات بده. السلام علیکم و رحمت الله.